کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان درباره باز یک صدمه مرگ‌آور در شمال جمهوری خبر داد. بنا به اطلاع این نهاد شب 1 سپتامبر سال 2022 ساعت 00:20 دقیقه به آنها درباره صدمه در حدود جماعت به نام باباجان غفوروف خبر رسیده است. نجات بخشان ریاست ولایت‌های فوق‌العاده ولایت سوخت به جای حادثه آمده معاین کردند که راننده ماشین تمغه اوپل ساکن 43 ساله جماعت باباجان غفوروف هنگام حرکت به سمت شهر خوجند از سوده اداره ماشین نبرآمده است و ماشین به جری عمقش 15-20 متر چپ شده است. در نتیجه راننده در جای صدمه جان داده است. نجات بخشان به واسطه تجهیزات الپینیستی به جری فرآمده با استفاده از تجهیزات مخصوص جسد را از درون ماشین پچق شده برآورده به مقامات سپردند. در این رابطه کمیته ولایت‌های فوق‌العاده بار دیگر از رانندگان خواسته است از حد اکثر احتیاط کار گرفته قاعده‌های حرکت در راه و سرعت را رعایت کنند. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان قبلا خبر داد که شام 31 آگوست سال 2022 تقریبا ساعت 20:40 دقیقه راننده автомашین تمغه مرسدس بنز اسماعیلوف حکیم نوروزوویچ سال تولدش 1965 ساکن ناحیه عینی هنگام حرکت در شورای دوشنبه خوجند چنوق در حدود جماعت دیهات عینی از حدود اداره واسطه نقلیات نبرآمده автомашین را به چقوری 40 متر به دریای فون چپ نموده است. در نتیجه راننده автомашین اسماعیلوف و مسافرش نصرالدینوف نورالله سال تولدش 1962 ساکن ناحیه مذکور جراحت‌های جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیدند. مسافر دیگری автомашین مذکور نصرالدینوف مراد سال تولدش 1985 و دو مسافر دیگر که شخصیتشان هنوز معاین کرده نشده است در مجرای آب دریا ناپدید گردیدند. از روی این حادثه تحقیقات ادامه دارد.